are they closing the door? اینجا میکشنی؟ بله. بیتر شو. اینجا رو کامل چک میکنم. آقا اونجا رو باید چک کنم. علی یو خدای من، ای وای من گل زدم. پس ممکنه این Not a zombie. سلام آقای خیلی مخلصم. من علیخان خیلی خوش اومدید به بازی که این چند مدت کلی ترکونده و سرستا کرده. امروز قرار منطقه قرنطینه رو با هم تجربه کنیم. یه سری از آدم‌ها هیچ از زامبی شدن، میخوان قاطی بقیه بشن و ما این وسط مسئول تشخیص این لعنتیاییم. برو بریم سراغش. لیتس گو. رفقایون خیلی خوش اومدید به این ویدیو. آقا داستان بازی تا اونجایی که ما خوندم، ما یه سری سرباز هستیم، یه سری از شهر رو زامبیا زدن و دونه دارن همه رو آلوده میکنن و کاری که ما باید بکنیم یه جا از شهر رو کامل بستیم و یه نقطه قرنطینه رو درست کردیم. آقا کسی که اول داره حرف میزنه رئیسمونه، میگه ما اینجا یه زونی رو درست کردیم، اگر گند بزنی تمام شهرمون از بین میره و خودت هم میمیری. خب آقا مأموریت اولی که بهمون داده، او میگه برو اونجایی که اوکی میگه اونایی که موندن رو برو چک بکن. بچه‌ها این بازی تو این چند وقت خیلی ترکونده و سرستا کرده. بریم ببینیم قضیه‌اش از چه قراره. میگه آقا تو میتونی صداشون بزنی، آرو بزنی، نفر بعدی میاد که بخواد چکش کنی. سلام قربان. اوکی آقا باید به چه باحال. گفت واسه اولیش من کمکت میکنم. اگه دقت کنی کله این داداشمون خیلی قرمزه، میتونه نشونه این باشه. اینا چیه؟ اوه واه چه باحال. آقا ببین اینجوری که من فهمیدم و توضیح داد تو آموزشیش، یه سری چیزا اوکی، مثلا طرف صورتش قرمز باشه، یه آدم معمولی باشه، ولی مثلا اگر همچین ببین همچین چندش خالا و جوشایی داشته باشه یا علی اینا دیگه خود زامبیان یا گازش گرفته باشن. اینا چی علی؟ دمای بدنشو میتونیم چک کنیم. صدای سرفه طرفو میدونی چقدر باحاله. خب آقا اوکی اگه قرار اینطوری باشه، آقا واسه اولی خودشونو بهمون داده بود، روش کلیک کردم. چه باحال. ببین من اینجا رو مشخص میکنم. آقا اسمشو آورده، میگه اگر یکم بهش شک داره بفرستش قرنطینه بشه، فعلا نفرستش تو آدمایی که درستن. اگر فکر میکنی این آدم باید نابود بشه و کشته بشه بفرستش اینجا، و اگر فکر میکنی همه چیز فیکسه بفرستش تو مردم عادی. آقا اینو بفرستیم تو قرنطینه چون یکم صورتش قرمزه. عقب میمون. نفر بعد و چه حال میبینی؟ خب علی یه چک نمکی بکن ببین جایشو گاز نگرفتن. اوه آقا این یه کبودی خیلی زیادی داره. این از کدوم مدل کبودیه؟ بذار ببینم. اینو داره. خب اوکی آقا این سیفه. اینو نداشته باشه علی بدبختمون کنی. آقا این یه کبودی شدیدی داره، رو دستاش هم این کبودیه رو داره، ولی اون گازای عجیب غریب. ولی چشاش هم آبی زرد نیست اونجوری یا تو موهاش حله. آقا چشاش معمولی بود، چیز عجیب غریبی توش ندیدم. قیافش هم میشه گفت معمولی بود. تنها چیزی که داشت این بود که نوشته طبیعیه دیگه، انقدر شدید هم نبود. اینم میفرستم تو قسمت قرنطینه. برو کرم. اوه میگه من اوکی ام، این کارو با هم نکن. اوه نکنه من یه سری آدم ها رو میتونم بکشم کلا. این خود خری. چه باحال. میگه آقا منو یه دونه سگ گاز گرفته، منو زامبی گاز نگرفته، الکی اشتباه نکنی. آقا زنه رو چک کردم، دقیقاً همون علامتی که اینجا داشتیم که میگفت اصلا نباید ورود پیدا کنه داره. حالا میام اینجا میگم این باید از بین. آخه ویروس گرفته دیگه. آره من چی؟ Why are they closing the door? اونجا میکشنی؟ بله. We've got another long day to
آقا آقا اگه اشتباه کنی کلا یارو رو از بین میبریم. درست بود کشتنش و 900 تا بهم پول دادیم وسط. آقا بهم گفت واسه روز اول بد نبوده یه استراحت نمکی بزن. اوجی چقدر بازیش بحال جدی گرافیک تراتمیز شسترفته هم داره. اینجا کجاست؟ نکنه میتونم اسلحه بسازم. خب آقا روز اول پس باید به همه چی دقت کنیم، به حرفای خودشون هم باید دقت کنیم. الان این داشت دروغ میگفت من سگ گاز گرفته ولی کامل دروغ داشت میگفت. چی گفت؟ گفت الان باید بریم منطقه. چه باحال. فکر کنم ولی شغل ما کلا این نیست. گفت باید بریم اونجایی که قرنطینه کردی و حالا چک کنی خودت قرنطینه کردی. چجوری باید برسم از اینجا چه باحال. ببین روزای بعدی اینایی که قرنطینه کردیم و میتونیم بیایم چکشون کنیم. اگر که خیلی زیاد بشه و ما چک نکنیم ممکنه اینا زامبی بشن و همه چی از بین ببرن و ما باید قبلش این کلیه رو زده باشیم که یارو رو از بین ببریم. و میگه وقتی که یکم میگذره اینا اون علائم از سر و کلهشون میره با درمانایی که ما انجام میدیم. خب بیا بیرون ببینم. میگه باید سریع بفرستشون بره مگر ممکنه اینجا دوباره از بین برن. آره این یارو کلش قرمز بود الان خوب شده. خب آقا تو برو واسه خودت. حله نفر بعد بیا ببخشید دیگه خرچر چطوری نشستی؟ یه جوری گوزو چرا اینجوری؟ لاته کدوم محلی تو؟ چه باها اینم کبودیاش اوکی شده. بیا برو تو هم اوکی روالی. اون یکی 350 تا پول داد. از اینجا میفهمیم دیگه اگه پول نده احتمالاً از جایی میفهمیم که اشتباه کردیم یا گنگکاری که این چیه دیگه؟ این چی کار میکنه؟ ایول آقا بهمون اسکنر داد که حالا زیر لباسا هم بتونیم ببینیم. ممکنه یکی دروغ گفته باشه. ما الان اگر میگه حتی چیز هم داری یووی هم داری. و اینجوری معمولی نگاه میکنه. اینجوری میتونم یووی نگاش کنم. حله نفر بعد بده بیا اینو بچه آووزان باشه. آقا اومد تو گفت من قسم میخورم قول بهت میدم که اوکی هم نمیتونم اینو چه باحال بهش گفتم اینو بردار. خب آقا من اینجا رو کامل چک میکنم. وای چقدر قضیه تخصصی تر شو. اینجا رو کامل چک میکنم. آقا اونجا رو باید چک کنم. بچه این یک ای وای من یکی رو کشتن. آقا این یه دونه کبودی داره یه حالتهای زخم داره. بذار ببینم یه کبودی داره علی اینو داره. اینو داره کبودم هست. این یکم مشکل داره. اینو بس قرنطینه. علی قیافه چشاش زرد نیست. تو صورتش مشکلی نیست. اینجا روال همه چی. اینم روال پاهاش هم اوکی. آقا اینو ببرسم قرنطینه فردا چکش با هم دیگه بکنیم که اگه مشکلی داشت سریع کلیرش کنیم چون اینو بهش مشکوکم. این یه کوچولو ببین چه باحال. میگه بچه‌ها این ممکنه از مریضیش باشه نه از اون حس زامبی بودنش. و میفرستیم قرنطینه نمی‌کشه. نفر بعدی میگه من دیروز فیکس بودم ردیف بودم دوباره. آقا اینم داره میگه سگ منو گاز گرفته. من زامبی نخوردم. آره کارو بگیر. چشا زرد علی این چشاش زرده بسر این نابوده دیگه. این از اینجا آقا این خیلی بذار ببینم علی چشاش زرده کبودیای شدیدم داره. این جزو کدوم دسته میشه؟ آقا چش زرد نداره؟ آقا این که پس چشش زرد باشه اوکیه. قرمز باشه انگار خیلی بده. خب خود قیافش هم قرمز معمولیه. و علی این که گفت منو سگ گاز گرفته منظورش کجا بود؟ آقا یکم دیگه من این دعاشمونو گشتم فقط این کبودی خیلی شدیده. علی اینم کبودی هم اوکیه. کبودی اگه در حد این باشه خیلی دردسر. آقا امیدوارم گن نزنم. بفرستمش قرنطینه. اوکی نفر بعد. چقدر منطقه لود. کورونگو بیا اینجا بینم. آقا این یارو لبش که تو در و دیواره. لب کدوم بود؟
کاش ببینم این صدای سرف و اینا واسه آقا لبش که خیلی تو در دیواره ولی هنوز میشه نگرش داشت بعد بهش رسیدگی کرد. علی این خیلی اوضاش خیته. علی این کبودی هم داره. اوه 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 علی یو خدای من. علی این 100% تو در و دیواره بفرست بره. امیدوارم درست بگه. آقا اینو فرستادم رفت. این خیلی علائم داره. ببخشید. آره اوکی 100%. بذارم پوله رو. آقا تا الان 2000 تا پول دارم. علی باید چک کنی. ای وای گن زدم. پس ممکنه این Not a zombie. بخب آقا میدونی چی میخواست بهمون یاد بده؟ این میخواست بهمون یاد بده که ممکنه یه آدمی خیلی علائم داشته باشه ولی اون لعنتی هنوزم که هنوزه اینفکتد نشده باشه، زامبی نشده باشه. آقا این یکی رو چک کنم. آقا چه بال این یکی رو چک کردم. تو این قسمت دستش یه جای همون گاز گرفتگی بود. این ظاهرا نه چشاش مشکلی داره نه کبودی داره. انگار دقیقاً بازی میخواست همین توتوریال رو بهمون بده و این مشکل رو داره. اینو داره و حتما باید بره اینجا. چقدر ولی زیاد ازم پول کم کرد. زن 1300 تا از من پول کم کرد. علی یه نفر رو کشته کلن نابودش کرد. خب آقا اینجا کلی ایول درست پولم در آوردیم حله. پس دقیق میخواست بهمون اینو بگه. اوکی 900 تا این پول. و یه سوال چرا یه سریا کمتر پول میدن یه سریا بیشتر پول میدن؟ مثلا یه سریا 1000 تا پول میدن. یعنی رتبه بندی داره. خود خری. خب آقا در مجموع گند زدیم و بدهی بالا آوردیم. خب ببینیم مثلا این پولا به چه دردی میخوره. آقا مال چقدر باحال شد. این همونه که گفتم همونم بهمون داد. گفت آقا تمام این مجموعه غذا میخواد باید تمامش درستی کنیم. ایول آقا این پوله که بهمون داد میتونیم آپگرید کنیم، وسایل داشته باشیم، غذاشونو مثلا این که ما میتونیم اونجا گذاشتیمشون تو قرنطینه حالشون خوب شد به خاطر اون دواهایی بود که خریده بودیم. میگه تمام اینا رو تو باید انجام بدی اینا رو بهش رسیدگی کنی. او چه باحال. ایول. خب آقا تمام چیز ببین مدکیت مثلا 2 تا میخرم اینا رو باید پر کنیم. مثلا از این 3 تا دارم، از این مثلا غذا دارن اینا رو دادن. Now that the warehouse is loaded with supplies and fuel, you need to deliver them to the block. Head over to the warehouse. چه باحال. میگه خودت هم باید واسهشون جابجا کنی اینا رو. کدوم بری باید برم؟ آها ما یه انباری داریم که دقیقاً ایول آقا ما یه انباری داریم که دقیقاً اینو مثلا زمانی که قحطی میشه باید حتما اندازه کافی مثلا ببریم اونجا بهشون بدیم، نه زیادتر بهشون بدیم نه کمتر. اوکی اینو بردارم حتی نگفت مدکیت بیارا. اینا رو که دیگه نمیشه برداشت. حله بریم. داری کلا چقدر بازیش خفنه. نه علی اینجا که 100% نیست. نه بعید نکنه در واسمون باز کنه. اوه آها پسر اینجا منطقه که بچه امنه یعنی مردم عادی دارن دیگه اصلا زندگی میکنن. چجوری میتونم از این بیخیال؟ خب جنراتور رو میگه اینو بذار اینجا. خب اونو گذاشتم اونجا. این غذا یا چیشونه؟ اینم مثلا اینجا. اوکی این چیه؟ همون دوتایی که گفتم آقا بیاید اینجا زندگی کنید و مثلا شما فیکسین اومدن دیگه اینجا راحت دارن کارشون رو انجام میدن ولی خودمون باید بهشون رسیدگی کنیم. We're not checking any new survivors today. There are reports of large zombie هیچ کاری من نکردم آخه. So we need to be. حله آقا یه روز دیگه خوابیدیم روز بعدیو شروع. چه باحال زامبی‌ها میگه اتک دادن. یعنی چیکار کنم؟
چه باحال. آقا ما سریع رفتیم واحد هوایی با 1 بمب میزنه، 2 بیتشون میکنه، 3 استرایکه. اوکی میتونی اینا رو باید بخرم اگه بخوام. الان نمیتونم احتمالا. باید پول در بیارم از این درگیریه. خیلی بازی شاله باری کلا. بابا لامصب بچه این چند مدت یه چند روزی اومد، بعد نسخه تست داشت، بکنم یه روز اومد، بعد این خارجی ها گرفتنش، من تا اومدم بگیرم نسخه تستش رو برداشت کلا. خیلی دنبال سیدیکش بودم، همین امروز تازه دوباره دموش اومد. ولی نمیتونم الان بمب اینا بزنم. نه داغ میکنه علی، باید واسه ریلود شه بعد بزنی. خیلی باله. آفرین آفرین. او علی بری بیرون لاست سیگنال میشی، چه خفن. حتی فکر کنم اصلا خودم هم رو واحد هوایی نیستم، این درون داره این بلا رو سر اینا میاره. خیلی باحال بود. باری کلا این خر وزو. آقا بهمون ویکتوری دا. پس شاید علی اصلا همون جایی که گفتی باید گام بسازی شاید. آقا من اینجا میگم واسه چیه اینجا؟ من اسم میکنم این ورکبنچه، باید توش گامان بسازیم، احتمالا درگیری اونجوری هم داشته باشیم. آقا چه باحال. حالا میگه دیگه سیستم تنفسی هم مهمه، یه چیزی از روی میز بردار که تنفسا رو هم بتونی چک کنی. این دیگه چه زهرماریه. ببین این میگه تنفسی که انجام میده معمولیه، آدم معمولیه. اینا اینفکتد شدن، زامبیا اومدن بالا سرشون و تنفسشون خیلی عجیب غریبه. اوکی آقا داره تازه پیچیده تر میشه، تازه بازی داره به نظرم. خب اون که اصلا لبش این اینفکتده. آقا این 100% اینفکتده. اوکی واسا ببین بچه اینو اصلا دیگه یعنی چی؟ علی بذار ببینم توی کار اینجا چرا خود خری پسر یکی از اینا زامبی شد. یکی از همینایی که فرستادیم اینجا زامبی بود و اینو از بین برد. باید خودمون تمیزش کنیم. ببین آقا علی صداش هم باید گوش کنی. خود جنسه آقا، این خود جنسه، این 100% خود جنسه. اینو بیار داداش، بیا تو ظاهرش. خب آقا تو ظاهر لباش هم اینطوریه، واسه لباش هم اینطوریه، ولی مهمتر از همه اصلا چکت هم نمی کنم، مهمتر از همه اینه که اون مشکل رو داره. میفرستمت اینجا، برو واسه خودت. نفر بعد امیدوارم جهن نزده باشم دیگه. واقعا اگه اون آدمی زاد باشه خیلی عجیب غریبه. آقا درست بود. اوکی اوکیه، نه درست نفس میکشه، ظاهرش هم خوبه، ظاهرش هم اوکیه بچه‌ها. خب علی مهمترین چیز بریم چک ایکس ری. آقا هر چی رو چک میکنم چیز مشکل داری توش نمیبینم، همه چیش یه جورایی رواله. داشتم نگاه میکردم اینجا رو نگاه کنید بچه‌ها، ما تازه 2 تا از ناد ببین چقدر ابزار چک کردن زامبیا رو داریم. خب آقا اینو من میفرستم فعلا تو قرنطینه و میام سراغت امیدوارم که داستان نباشه. خب علی میتونست اینو بگی آدم خوبی هم از بفرستی بره. این اوکی بود واقعا، این روال بود. اوکی. آقا علاوه تنفسی اوکیه؟ یه سوال، عینکی تو بردار ببینم، کلات هم بردار. توی چشاش زرد نشده ولی قیافش یه جوریه، نی اینجا رو ببینی انگار مثلا یکم زرد کلن بچه‌ها، درست نمیگم؟ ببین این خیلی چیز خطرناکیه، گرین اسکین
تا گرین هم نیست، یه جورایی سبزه است این لعنتی. بذار چک ایکس ری بزنم. آقا هر چقدر فکر میکنم این کاملا اوکی، یکم اسم میکنم زرد چهرهشو، از این میترسم مگر مستقیم میپرسیدم واسه پیش آدم اوکی ها. آقا اینا میپرسن قرنطینه ولی فردا حتما به این 2 نفر سر میزنیم، این خیلی مهمه. اینا فکر کنم باید سری خوب بشن، ولی فکر کنم ولی اینکه میفرستشون اینجا واسه خودت هم یه هزینه‌ای داره و الکی نمیتونی قرنطینه بفرستی. اوه کارو اینو داداشمونو. ولی این که دیگه اصلا 100% چیزه. ببینم اینه دیگه، از اینا این که نه از اینا داره دیگه. علی بذار ببینم. میترسم ولی نفرستمش قرنطینه. آخه این نکشمش بعد به چخ سگ برم دوباره پول کم کنه ازم. آقا این خیلی مشکل داره. ببین اینجاهاش هم همه نمیدونم ولی شاید هم اوکی باشه، شاید هم اصلا مشکل اینطوری نداشته باشه، نمیدونم. بذار فکر کنم. ببین علی این چیزای عجیب غریبو نداره. اوکی یه دونه اینو داره. علی دو تا از چیزای خیلی خطرناکو داره. آقا این اون نیست، نگاه کن. این نیست بچه‌ها، این ککومکه، این اوکیه. اینو بزنم این ککومک صورتشه، این اون نیست فکر کنم. نمیدونم، امیدوارم یعنی این نباشه. امیدوارم یعنی اون نباشه، نمیدونم. خب آقا بریم یه خواب. علی اولین کاری که میکنی فردا برو سراغ اینا 3 تاشون هم فیکس بودن. امیدوارم آجی یه نفرشون بقیه رو نخوره به چخ بده، امیدوارم فقط. خب علی پولو چک کردی اصلا؟ اوه بچه من یک گندی زدم. چی شد؟ آقا من یک گندی زدم، پول رو برای ازم کم کرد لعنتی. اوه فکر کنم داره میگه که دم و اینا مشکل داره، یه چکی بهش بکن. علی اینا چیزم میخوانو، غذا اوه علی چه مصرفی دارن، کارو بگیر. با کی دارن؟ من دیگه خیلی تکون نخور که نه وسایل بخوای گوزو. خب علی من اول از همه میگم هیچ کاری نکن، برو سراغ سروایور. واسه هیچ چی بر ندار اینجا. بیا بیرون ببینم. Please. I'm just tired. آقا این اوکیه، این اوکیه به نظرم، این اوکیه و میفرستمش توی واسا. بره توی اینجا. برو. آقا این درست بود، پولش هم بهمون داد. بیا بیرون میرم. خوشگله. اینم خوب شد. ایول. نه علی هنوزم داره، ولی این ککومک صورتشه علی، این مشکل چیزی نیست. این که اینش خوب شد. آقا اینم خوب شد. اوکی ولی باید همه چی واسهشون بریزی یا دیگه اینا الان دارن میرن اونجا جا نداری، همه چی باید بریزی واسهشون. بیا بیرون حاج خانم. اینم که آقا اصلا از بیخ اوکی بود. این بنده خدا رو اصلا الکی گرفتیمش. آقا اینم اوکی بود. خب بعد یه سری آقا این سریو که چک کردم، کاری که میکنیم حتما باید بریم وسایل پر کنیم بچه‌ها، حتما. آقا من میگم به جای کار کردن این چیه دیگه؟ گان بهمون داد؟ مگه ما باید شلیک کنیم؟ نه گان تمپ. آقا آقا داره بحال و بالتر میشه. میگه اگه کیف آوردن اوکی، اگه یه سری متریال آوردنم اوکی، اگر گان آوردن باید حتما ازشون بگیری. گفتش تو گفتهاش اگر اینجا نوشت دوباره. آقا گفت اگر از اینا وسایل زامبیا رو میخوان سلاح بیولوژیکی باش بسازن و اگر وسایلی دیدی که چیز زدی، چرا قوه زدی، دیدی اینجوریه، اینا میخوان باش سلاح بسازن، حتما باید اون آدما رو از بین ببری، یعنی اونا دشمن ما. اوکی خب آقا اول کیفشو ببینم. تیکه It's my medicine. اینا رو خب معلومه که ازت میگیرم. بیا خودت هم میفرستم. توی میمون میخوای ما رو از بین ببری. بیا برو ببینم بابا. برو گم شو. علی اونو گذاشتم ببر. یه تیکه سیر. Why are they closing the door? بذار ببینم اینو درست انجام دادم یا نه. علی 2700 تا پول داری، باید بیشتر. اوکی لذا خب نفر سرفه میکنه از اون دور، معلومه خیلی زیاد. اینجا سیب و اینا داره این داشمون. علی این اوکی، بذارش تو چیز.
این اوکیه. آقا کل بدنشو چک کردم چیزی هم نداشتیم وسط، ولی اینو علی من سرفش یک کم مشکوکه. آقا یه قرنطینه میفرستم چون جا هم نداریم اینجا. اوکی یه قرنطینه میفرستم بعد دوباره اینو درش میارم از تو قرنطینه. او این خیلی من I bit my lip. That's it. Look, see? It's not serious. خدای من این که دیگه اصلا هیچ این بالا داره میاره این یارو. علی این حتما آقا این علائم هم داره. اینا چیه؟ ببین علی این علائم اینو داره. اوکی اینا فیکسن حله. اینم داره اینم فیکسن. صورتش اونقدی داغون نیست. بذار ببینم این صداها. علی فقط این صدای اینفکتده. اوکی پس نباید اشتباه کنی تو این قضایا. علی لبشو دیدی اصلا؟ لبش اینطوری خونیه چی میشد؟ این لبشو نگاه کن چقدر این لب خونیه. کنم میتونستم بفرستمش تو قرنطینه نه؟ آره علی تا اینجا میشه فرستاد تو قرنطینه ولی باید حتما بهش سریع رسیدگی کنی. اوکی اینو خیلی سریع باید بهش رسیدگی کنی. حله. آقا دماش هم نگاه میکنم. بچه این دماش هم مشکل داره. این خیلی هایه بچه‌ها. فکر کنم دارم اشتباه میکنم ولی از بین میبرمش بچه‌ها. این تو قرنطینه هم درست نمیشه. فکر میکنم اشتباه کردم ولی خب تست میکنیم. علی 3600 تا پول فکر کنم اون اشتباه کرد. I don't have any symptoms. See? آقا این اون درست بود بچه‌ها. اینفکتد بود. این کاملا فیکسه. اوکی چکش این بذار من اصلا سیسش هم فیکسه علی. آقا من کامل هر چی که بود و به ذهنم میرسید چکش کردم. این به نظرم مستقیم باید بره اینجا ولی دیگه خیلی زیاد شدی. درستم بود پولو بهمون داد. خب علی الان کاری که میکنی الان میگه برو بخواب ولی به هیچ عنوان این کارو نکن. برو اینجا. خب اینجا اوه حاجی کارو بگیر بچه ها. اینا رو هیچی علی ببین این انبارته. خب اینجا انبارته ولی پر کردن اونا با خودته. چقدر خفنه بچه ها. ببین ما میتونیم ایستگاه ها هم بسازیم. مثلا ایستگاهی که دوباره برق تولید کنه. الان 600 تا دادم ایستگاهی که برق تولید کنه مثلا بسازم. بعد میتونم اینو کانکتش کنم مثلا به اینو اون. عجبا الان تو اینجا 6 نفر دارن زندگی میکنن که خیلی زیاده. من اینو یه دونه دیگه تنت میسازم یا آپگریدش هم میکنم. الان 10 نفر جا داریم کلا. 4 تا اینجا میتونن بشن بقیه هم یه جای دیگه. خیلی بازیش باحاله واقعا. جزئیاتاشو دوست دارم. خب حالا علی بریم از اونجا دوباره چیز میز بیاریم. آقا میخواستم وسایل ببرم این ورم بچه‌ها یه ورودی داره. احتمال خیلی زیاد بچه‌ها بازی درگیری اینطوری هم داره. یعنی خودم گان داشته باشم چون از اون ور اصلا دلیلی نداره من بخوام ورودی داشته باشم. میتونم برم همون جایی که زامبیا بهمون حمله میکنن. فکر کنم اونجا هم درگیری راه بندازیم. چه باحال علی. اینجا مثلا یه تنت دوره درست کردی چادر مادر که دیگه میتونن داشته باشن. اینجا هم چون 2 تا جنراتور. آقا من همه چیو فیکس میکنم. خیلی خودم خوشم اومد. به نظرم بازیش خیلی چسترکتو و ترتمیزه. دمتون گرم. امیدوارم لذت برده باشید. اگه دوست دارید بچه‌ها ادامه اینو بریم حتما تو کامنت بنویسید پارت بعدی و مثل همیشه مهر و محبت لایک و کامنتشو بترکونید تا ویدیو بعد. همتون رو خدا بزرگ میسپارم. مخلص شما هستم. کات خیلی مخلصم.